خیلی وقتا شده که ما میخوایم از تلگرام استفاده کنیم ولی اسپانسر پروکسی ما رو دهن ما رو سرویس میکنه. چیکار کنیم آخه؟ نمیشه اسپانسر ببین اخبار خیلی مزخرفی میذاره، محتوایی میذاره که اصلا ربطی نداره، تبلیغات های فیک الکیه و زردی کانال های اسپانسر پروکسی برای ما نمایش میشه. فقط آقا من اومدم این نسخه رو برای شما آماده کردم، بریم ازش استفاده کنیم. من که خودم دارم استفاده میکنم، دارم لذتشو میبرم. این نسخه نشون نمیده چطوری، نه چطوری که آقا این نسخه نشون نمیده که کانال اسپانسر پروکسی نشون نمیده. مردم تا یک حرفو بزنم آقا جان. حالا نسخه بعدی که دارم شخصی سازیش میکنم بتونیم که قلف های کپی رایتی که کانال ها گذاشتن رو برداریم و اون عکسی که بخوایم بتونیم دانلود کنیم یا فورواردش انجام بدیم. البته در دست بررسیه، داریم تستش میکنیم. اگر که اوکی شد که آقا فردا همچین ویدیوی پخش میشه، اگر نشدم که هیچ دیگه.